سلام. امروز میخوایم درباره یه موضوع مهم در تغذیه صحبت کنیم. شاخص گلایسمی یا همون GI. شاخص گلایسمی به ما نشون میده که وقتی یه غذای حاوی کربوهیدرات میخوریم، قند خونمون چقدر سریع بالا میره. مثلا نان سفید و قند ساده قند خون رو سریع بالا میبرن، اما عدس یا جو دوسر خیلی آرومتر عمل میکنن. غذاهای با GI بالا باعث ترشح زیاد انسولین میشن. تکرار این اتفاق باعث مقاومت به انسولین و در نهایت دیابت نوع 2 میشه. اما فقط GI مهم نیست. ما یه چیز دیگه‌ای هم داریم به اسم بار گلایسمی یا GL. این یکی علاوه بر سرعت به مقدار کربوهیدرات هم توجه میکنه. یعنی مثلا یک هندوانه GI بالایی داره، ولی چون آب زیادی داره و کربوهیدراتش کمتره، بار گلایسمیش هم پایین تره و اونقدر هم قند خون رو اذیت نمیکنه. خب حالا چرا این موضوع اینقدر مهمه؟ چون نوسان قند خون میتونه مستقیم روی بیماری‌های مثل دیابت، اضافه وزن، بیماری‌های قلبی و حتی PCOS نقش داشته باشه. در PCOS مقاومت به انسولین خیلی شایعه و کنترل قند خون کمک میکنه علائم بهتر مدیریت بشن. تحقیقات جدید میگن واکنش بدن ما به غذا فقط به GI اون غذا بستگی نداره، بلکه خیلی شخصیه و بدن هر کسی به غذاها واکنش متفاوتی نشون میده. یعنی ممکنه 2 نفر یه برش کیک رو بخورن، یکی قند خونش بالا بره و روی فرد دیگه خیلی اثری نداشته باشه. به نظر شما دلیلش چی میتونه باشه؟ ژنتیک، میکروبیوم روده، وضعیت هورمون‌هایی مثل کورتیزول، سطح فعالیت، خواب و کلی عامل دیگه توش نقش دارن. پس به جای اینکه فقط به عدد GI نگاه کنیم، باید کل ترکیب غذا رو بررسی کنیم. مثلا برنج سفید به تنهایی قند خون رو خیلی بالا میبره، ولی همون برنج سفید به همراه مرغ و سبزیجات چطور؟ پاسخ خیلی ملایم‌تر میشه. این همون چیزیه که توی رژیم‌های سالم مثل مدیترانه‌ای خیلی رعایت میشه. اینجا میرسیم به یه نکته خیلی مهم. آیا میشه واکنش بدنمون به GI و GL رو کنترل کنیم؟ جواب بله هستش. ورزش منظم، مخصوصاً ورزش قدرتی، حساسیت انسولینی رو بالا میبره. حتی یه پیاده روی 10 الی 15 دقیقه‌ای بعد از غذا میتونه اوج قند خون رو پایین بیاره. همینطور خواب کافی، کم کردن استرس و تقسیم کردن وعده‌های غذایی به بخش‌های کوچکتر همه میتونن کمک کننده باشن. پس در نهایت GI و GL ابزارهای راهنمای ما هستند، نه یه قانون سختگیرانه. مهم اینه ببینیم بدن ما چطور واکنش نشون میده و با سبک زندگی درست این واکنش رو مدیریت کنیم. امیدوارم این توضیحات بهتون کمک کرده باشه. اگه فکر میکنید که مطالب ما برای شما و عزیزانتون مفیده و راه درستی رو داریم میریم، لطفاً با لایک و شیر و سابسکرایب ما رو برای ادامه راه همراهی کنید. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون و قند خونتون باشید.